خب من رنج 84 رو که داشتم با رنگ قرمز می بافتم، ببینید کامل کردم، اومدم انتهای بافتم. بعد از این دوتا پای ذرتی آخرم 4 تا پای بلند رو هم زدم. اگر دقت بکنید شما توی 20 نقطه باید 4 تا پای بلند زده باشید که مجموع پایه هاتون میشه 80 تا پایه و قراره که یه بست بزنم انتهای کارم. ببینید از جایی که رج قبلی نخم رو متصل کرده بودم 3 تا پایه میشمارم، 1 2 3 و بعد قلاب رو میبرم داخل، نخ میگیرم، یک پایه کوتاه یا یک بست فرقی نمیکنه، نخ رو سفت میکنم و میبرم. اما برای رج بعدی که میشه رج 85 باز هم با رنگی کار میکنیم که ببینید این قسمت ها رو باهاش بافتیم. میام همین نقطه‌ای که رنگ قرمز رو متصل کرده بودم نخم رو متصل میکنم و بعد میام لای پایه ها شروع میکنم به بافتن پایه کوتاه. ببینید دوستان، من نمیام گندمی رو بگیرم توی این رج موقع بافت. بین پایه اول و دوم قلاب رو میبرم داخل، یه پایه کوتاه. بین پایه 2 و 3 یه پایه کوتاه و بین پایه 3 و 4 یک پایه کوتاه میزنم. بعدش میام اینجا قلاب رو میبرم وسط پای ذرتی که داشتم. ببینید 1 2 3 4 5 پای ذرتی من 5 تا پایه داره قبل پایه سوم. قلاب رو میبرم داخل، نخ میگیرم و یه پایه کوتاه میزنم. حالا میام اینجا بازم 4 تا پایه بلند دارم دیگه، بین پایه اول و دوم، بین پایه 2 و 3 و بین پایه 3 و 4 پایه کوتاه میزنم. پس 3 تا پایه کوتاه میشه. اما وقتی که میرسم به این پایه سوپل، به این پایه سوپل هایی که ببینید اینجا به صورت آزاد هستش، روی اینا باید یک پایه برجسته بزنم، پایه متوسط برجسته. پس نخ میگیرم روی قلابم، از زیر پایه سوپل رد میکنم، مجدد نخ میگیرم و این 3 تا رو با هم یکی میکنم. حالا میام 4 تا پایه بعدی. ببینید بین پایه 1 و 2، بین 2 و 3 و بین 3 و 4 پایه کوتاه میزنم. یه پایه کوتاه هم روی ذرتی، باز میام اینجا و بین این 4 تا پایه‌ای که اینجا دارم 3 تا پایه کوتاه. میرسم به این پایه های سوپر، به این پایه هایی که اینجا آزاد هستن. نخ میگیرم روی قلاب، از زیر پایم رد میکنم، مجدد نخ میگیرم و 3 تا یکی میکنم، میشه یک پایه متوسط برجسته و بافت رو به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم به این قسمت کار. و اجازه بدید نشونتون بدم. وقتی که رسیدم به این قسمت باز هم میام نخم رو متصل میکنم دقیقاً قسمتی که ببینید رنگ قرمز رنگ متصل شده و این میشه پایان رج 85. ابتدای رج 86 هستم. پیشنهاد طراح برای این رج استفاده از رنگی هستش که توی این بخش به کار رفته. پایه هایی که میبافم پایه بلند هستش و روی لبه خارجی گندمی هم بافته میشه. خب برای شروع من میتونم بیام قلاب رو ببرم داخل لبه خارجی گندمی و متصل بکنم نخم رو و 3 زنجیره بزنم، اما ترجیح میدم بافت رو به شیوه دیگه شروع بکنم. یک حلقه روی قلاب، این نخ کوتاه رو پشت کار با انگشتم ثابت میکنم، نخ میگیرم روی قلاب و وارد گندمی میشم، مجدد نخ میگیرم و پایه بلندم رو میبافم. اولین پایه بلند رو که بافتم میام اینجا، ببینید این پایه اول هستش، این رو رها میکنم. پایه دوم که اینجا هستش قلاب رو میبرم زیر گندمیش، نخ میگیرم و متصل میکنم و حالا میام بقیه پایه ها رو میبافم. باز روی بقیه پایه ها هم باز باید پایه بلند ببافم و روی لبه خارجی گندمی دقت کنید که بافت رو انجام میدم. ببینید من اینجا 3 تا پایه داشتم، پس روشون رو بافتم. حالا میام اینجا یک پایه داشتم که روی پایه ذرتی رج قبل بوده، با این پایه شد 4 تا، 1 2 3 4. ببینید 3 تا هم توی این فاصله وجود داره، اینها رو هم میبافم. پایه پنجم، ششم و هفتم و بعد میرسم به این پایه برجسته گندمی، اون رو هم به همین طریقی که توضیح دادم میبافم. پس از اینجا تا این قسمت من 8 تا پایه بافتم.
حالا میام فاصله بین ببینید 2 تا پایه برجسته بعدی رو باز شروع میکنم به بافتن پایه ها. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. ببینید باز رسیدم به این پایه برجسته. به همین ترتیب بین هر کدوم از این قسمت ها 8 تا پایه می بافم، میرسم به انتهای این قسمت. اینجا یک توضیح کوچیکی لازمه اضافه میکنم. خب من این بافت رو انجام دادم، حالا لازمه که یک توضیحی رو اضافه بکنم. ببینید دوستان، من توی این قسمت 79 تا پایه بافتم. از اینجا که بافتم شروع میشه تا این پایه برجسته میشه 8 تا پایه دیگه. ببینید 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا و 9 تا. من 9 قسمت 8 پایه‌ای بافتم، اما توی قسمت پایانی فقط 7 تا پایه زدم. 1 2 3 4 5 6 و 7، چون اینجا من این پایه برجسته رو ندارم که روش رو ببافم. پس این قسمت 7 تا پایه، مجموع پایه ها با هم شد 79 پایه. میام اینجا، ببینید اینجا که نخ قرمز رنگ من متصل هستش، بعدش یک پایه رو رها میکنم، میام بعدی قلاب رو میبرم زیر گندمیش، نخ میگیرم و در اصل بافتم رو سفت میکنم. خب برای رج بعدی که میشه رج 87، من میام اینجا، ببینید همین جایی که رنگ صورتی رو متصل کردم به کارم، میام درست نقطه مقابلش میشه این پایه صورتی رنگ. پایه اول رها میشه، پایه دوم رها میشه، پایه سوم رو باید به صورت برجسته ببافم. نخ میگیرم روی قلاب، یه حلقه میزنم و میام اینجا باید پایه کوتاه برجسته ببافم. 1 2 سومین پایه این هستش. خب پایه کوتاه هم رو بافتم. حالا میام روی پایه هایی که ببینید توی رج قبل بافتم رو ادامه میدم. باز پایه هایی که من اینجا میزنم پایه برجسته هستش، اما فقط این قسمت پایه کوتاه برجسته میزنم، بقیه رو باید پایه متوسط ببافم. پس نخ میگیرم روی قلاب، ببینید از زیر اولین پایه رد میکنم، مجدد نخ میگیرم. 3 تا حلقه روی قلاب با هم یکی میشه. باز نخ میگیرم روی قلاب، از زیر پایه بعدی رد میشه، باز هم 3 تا یکی میکنم و به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم تا این قسمت. یعنی اینکه من اینجا یک پایه کوتاه برجسته زدم و بعدش 79 تا پایه متوسط برجسته از رو میبافم تا برسم به این بخش. دوستان من رسیدم به انتهای رنج 77، یعنی اینکه روی تمام 79 تا پایه‌ای که اینجا داشتم یه دونه پایه متوسط برجسته از جلو زدم و حالا قرار هستش که این بخش اتصال رو توضیح بدم. ببینید برای اتصال به این بخش میام اینجا، این قسمتی که توی رج قبلی نخ صورتی رنگ متصل شده، این در اصل بافت رو مستقیم میام پایین، اینجا میشه پایه اول صورتی رنگ من، این میشه پایه دوم، این دوتا رو رها میکنم، پایه سوم باید اینجا بافتم رو متصل بکنم. پس قلاب رو میبرم زیرش، یک پایه کوتاه برجسته میبافم و نخ رو سفت میکنم و کات میکنم. اما برای رج جدید، برای رج 88 باز هم میام این قسمت بافتم رو انتخاب میکنم، یک حلقه روی قلاب میزنم، میام اینجا. ببینید توی رج قبل من این پایه رو بافته بودم، میام حالا یکی قبل ترش رو انتخاب میکنم، قلاب رو میبرم زیرش، نخ میگیرم و پایه کوتاه برجسته میزنم و بعدش میام توی این بخش بافتم رو ادامه میدم. بافت توضیح خاصی نداره، دقیقا مثل رج قبل هستش. ببینید این رج قبلیه که من بافتم، اینو میدم یه مقداری جلو و روی پایه هایی که اینجا دارم پایه متوسط برجسته میزنم، دقیقا مثل کاری که توی رج قبل انجام دادیم. روی هر پایه فقط یک پایه متوسط برجسته از جلو میبافم و این کار رو ادامه میدم روی همه 79 تا پایه تا برسم به این بخش کار. خب من این بخش کار رو بافتم، رسیدم به انتهای این قسمت. حالا میخوام که فقط پایه پایانی رو بزنم. ببینید میام این پایه رو انتخاب میکنم که کنار
پایه‌ای هستش که رج قبل بافت زدم. قلاب رو میبرم زیرش، یک پایه کوتاه برجسته و نخ رو سفت میکنم و کات میکنم.